اگر کسی نانریزه رو در زمین بیند، اگر گرفته بوسه کرده به پیشانی میماله میسو. بله، بوسه کرده به پیشانی مالدنش اصل ندارد، ولی گرفته به یک جای مثلا مادامی که او از خوردنی از صلاحیت خوردن بیرون برآمده باشد به پرنده ها و حیوان ها دهد تا اینکه اسراف نشود و در زمین یا در پرتو اسراف نعمت الله تعالی را خار کردن ممکن نیست. نعمت های الله تعالی و چیزهای حلال و پاک را اسراف کردن حرام است. اون مادامی که انسان خورده نمیتوند به حیوان اقلا دادن لازم است. بله، لیکن به چشم مالدن و به پیشانی مالدن این اصل شرعی ندارد. اسراف هم حرام است، ولی از حدش هم بلند برداشتن نکنیم. بعضی آدم‌های ما نان به درجه الله تعالی میبردن، چون به نان قسم میخورن، قسم به نان میگن یا نان کور کند میگن، این کافر میشه کسی که این خیلی قسم ها خورد، از شریعت بیرون میبره. ممکن نیست قسم فقط به نام الله میشه، اون نان یک مخلوق است، ولی وی زیر پا نکنید، وی خار نکنید، وی اسراف نکنید، ولی به درجه الله هم نبردارید. آخر پایان هم نفرارید، اینش تفریط است. بالا هم نبرارید، اینش افراط است، زیاده روی. خنک نظری و زیاده روی درست نیست.